اضافه کردن به چربی شکم آسون ترین کار دنیاست و آب کردنش سخت ترین. اما شما فقط 4 قدم تا رسیدن به این هدف فاصله دارین. این 4 روش خیلی آسونتر و انجام پذیرتر از بقیه روش هاییه که توی یوتیوب به شما معرفی میکنن. من در این ویدیو میخوام روشی به شما یاد بدم که نه رژیم غذایی سختی باشه، نه ورزش سختی دوست داشته باشه و 100% هم جواب میده اگه برای مدت کافی رعایتش کنید. در هر سن و هر وضعیت بدنی که هستید از همین امروز میتونید شروع کنید. سلام میکنم بهتون، خیلی به کانال خودتون مجله سلامتی دکتر نیما خوش اومدید. دکتر نیما هستم، پزشک عمومی، و در این کانال آموزش هایی که به مراجعینم در کلینیک ارائه میدم رو با شما به اشتراک میذارم تا شما هم بتونید استفاده کنید. هممون میدونیم که آب کردن چربی های شکم بسیار سخته، چون آخرین نقطه بدنه که بدن برای سوزوندن چربی سراغش میره. توی یوتیوب راه ها و روش های زیادی رو به شما معرفی میکنن برای آب کردن چربی های شکم، اما اگه از حق نگذریم اکثر این روش ها سختن و خیلی هاشون حتی انجام پذیر هم نیستن. مثلا یک رژیم معرفی میکنن به نام رژیم کتوژنیک. این رژیم بسیار انجام دادنش سخته و بسیار هم گرونه و زندگی شما رو دستخوش تغییرات بزرگی میکنه. شما اصلا از کل جامعه جدا میشید چون رژیم بسیار متفاوتیه. یا میان رژیم روزه های متناوب رو پیشنهاد میکنن، میگن 2 وعده در روز باید غذا بخورید. اینا هم بسیار سخته. پس کلا این رژیم ها رو بندازید دور. یه عده میان یک سری ورزش معرفی میکنن، اون رو هم بندازید دور. ورزش در آب کردن چربی شکم به شما کمکی نمیکنه. البته نه که اصلا کمکی نکنه، بیشتر در ادامه توضیح میدم. ولی اینو بدونید که هیچ ورزشی، تکرار میکنم، هیچ ورزشی نمیتونه فقط سراغ چربی های شکم بره و اون ناحیه رو آب کنه. پس کلا این ایده رو هم بندازید دور. تنها چیزی که واقعاً به آب کردن چربی شکم کمک میکنه فقط و فقط یک قانونه، و اون قانون اینه که مقدار کالری که در طول روز وارد بدنتون میکنید باید از مقدار کالری که میسوزونید کمتر باشه. این باعث میشه بدنتون برای جبران اون کالری به سراغ چربی هاتون بره. این اولین و مهمترین قانون آب کردن چربی شکمه و بهتون قول میدم بدون رعایت کردنش امکان نداره چربی شکمتون آب بشه. خبر خوب اینه که برای رسیدن به این هدف اصلاً لازم نیست رژیم غذایی خاصی بگیرید. لازم نیست غذای خاصی رو از سفره غذاییتون حذف کنید، چیزایی که دوست دارید رو ترک کنید و اصلاً مصرفشون نکنید. نه، اگه چیزهایی که دوست دارید از سفره غذاییتون حذف کنید، اتفاقی که میفته اینه که افسرده میشید و افسردگی خودش باعث پرخوری و چاقی بیشتر میشه. حتی اگر ماده سمی مثل الکل مصرف میکنید که کلا ترکیب بدن رو به هم میریزه، باز هم نیازی نیست که اون رو ترک کنید و میتونید مصرفش کنید. دیگه چی از این بهتر؟ همونطور که گفتم اکثر ویدیوهای یوتیوب رژیمی مثل رژیم کتوژنیک یا روزه های متناوب رو بهتون توصیه میکنن که اصلا انجام پذیر نیستن. کسایی که این متدها رو پیشنهاد میکنن به نظر من تا به حال با یک مراجعه کننده واقعی سر کار نداشتن و تجربه کاری واقعی ندارن. اما چطور به روش دکتر نیما این کار رو انجام بدیم؟ برای این کار اول باید بدونیم بدن شما با توجه به وضعیت بدنی و مقدار فعالیتی که در طول روز انجام میدید چه مقدار کالری روزانه نیاز داره و بعد از اون روزانه 300 تا 500 کالری کمتر به بدنمون برسونیم. بدن در این شرایط برای جبران کردن اون کالری که کم هست میره سراغ چربی ها و چربی ها رو آب میکنه. دقت کنید که 300 کالری حدوداً معادل 45 دقیقه دویدن روی تردمیله و اگر شما این فرمولی که گفتم رو
برای مدت کافی تکرار کنید، انگار روزانه 45 دقیقه روی تردمیل دویدید که کار بسیار سختیه. خیلی ریاضیاتی شد. برای اینکه این کار راحت انجام بشه، من به مراجعه کنندگانم یک اپلیکیشن معرفی میکنم که همه این کارها رو به صورت اتوماتیک براشون انجام میده. اسم این اپلیکیشن موبایل اپلیکیشن مانکنه. این ویدیو اسپانسر شده نیست و من قصد تبلیغ این اپلیکیشن رو ندارم، اما چون به چندین نفر از مراجعه کنندگانم توصیه کردم، اونا استفاده کردن و نتیجه گرفتن و استفاده کردن ازش راحت و روونه، میخوام به شما هم معرفیش کنم. توی این برنامه شما قد و وزن و مقدار فعالیتی که در طول روز انجام میدید رو وارد میکنید. خود برنامه به صورت اتوماتیک بهتون میگه که حد اکثر کالری روزانه‌تون چقدره و بعد از اون شما باید روزانه تک تک غذاهایی رو که میخورید در برنامه ثبت کنید. خود برنامه کالری اونها رو به صورت دقیق با همدیگه جمع میبنده و در پایان روز فقط کافیه 300 تا 500 کالری کمتر از حد مجازتون مصرف کنید. بدنتون میره سراغ چربی‌های شکمتون و اونها رو آب میکنه. شک بهش نکنید. این برنامه حتی به تفکیک میگه که شما در طول روز چه مقدار کربوهیدرات، چه مقدار چربی و چقدر پروتئین مصرف کردید و همه اینها در ورژن رایگان این برنامه وجود داره و اصلا لازم هم نیست که سراغ نسخه های پولیش برید. البته میتونید از هر برنامه مشابه دیگه‌ای استفاده کنید. در چند روز اولی که شروع میکنید به استفاده از این متد، شوکه میشید وقتی متوجه میشید چقدر کالری اضافه وارد بدنتون میکردید و چه چیزهای کوچیکی که فکر میکردید کالری کمی دارن اتفاقا برعکس کلی کالری داشتن و به چربیهای شکمتون اضافه میکردن. باور کنید به هر مراجعی من این روش رو پیشنهاد دادم، ماه بعدی که برای ویزیت مجدد پیشم میومد به جونم دعا میکرد. اما برای اینکه این روش رو بهتر انجام بدید و در حین سوزوندن چربی ها عضله هاتون نسوزه، مخصوصا اگه ورزشکار هستید، باید مقدار پروتئینی که استفاده میکنید رو یه مقدار بالاتر ببرید، چون هم باعث میشه که عضلاتون نسوزه، هم اینکه خود پروتئین برای اینکه هضم بشه انرژی زیادی از بدن میگیره و خود این هم باعث بالا رفتن متابولیسمتون میشه. برای اینکه بدونید چه مقدار پروتئین براتون کافیه، باید یه ماشین حساب بردارید و وزنتون رو ضرب در عدد 1/6 بکنید. عددی که به دست میاد مقدار گرم پروتئینیه که باید روزانه مصرف بکنید. معمولاً 100 خورده این عددها در میاد. بریم سراغ قدم دوم که ورزشه. البته اصلاً منظور از ورزش این نیست که لازم باشه روزی 2 ساعت ورزش کنید. برای آب کردن چربی‌های شکمتون هم میتونید از روش ورزشی کمک بگیرید، هم میتونید سراغ روش بدون ورزش برید که جلوتر بهتون توضیح میدم. اگر میخواید با ورزش به این پروسه کمک بکنید، ورزش‌های هوازی مثل دویدن، دوچرخه سواری، شنا و امثال اینها بهتون هیچ کمکی نمیکنه. درست شنیدید، هیچ کمکی نمیکنه. ورزش هوازی به درد سوزوندن چربی‌های شکم نمیخوره. برای قلب و عروق و سلامتی ریه‌تون بسیار خوبه، اما تو این پروسه به ما کمکی نمیکنه. اما در عوض ورزش‌های مقاومتی میتونن تو این مسیر به ما کمک بکنن. ورزش‌های مقاومتی مثل کار با وزنه، دمبل و کش و اینجور چیزها از این لحاظ کمک میکنن که باعث میشن شما عضله سازی انجام بدید و در طی پروسه سوزوندن چربی ها بدن عضلات شما رو نسوزونه، به علاوه اینکه عضله بیشتر یعنی متابولیسم بیشتر و سوزوندن انرژی بیشتر در طول روز. اما برای کسایی که اهل ورزش کردن نیستن، توصیه میکنم که فعالیت‌های روزانه غیر ورزشیتون رو زیاد کنید. فعالیت‌های غیر ورزشی یعنی هر چیزی که بین استراحت کردن و ورزش کردن وجود داره، مثل پیاده روی ساده،
مثل شستشوی ظرف‌ها و لباس‌ها، مثل بالا رفتن از پله‌ها و کارها و فعالیت‌های سبک روزمره‌ای که انجام میدید. این فعالیت‌های ساده و سبک رو عمدن زیادش بکنید. مثلا اگر میخواید خرید برید، به جای اینکه ماشین رو جلوی در مغازه پارک کنین، دورتر پارک کنین که یه مقدار پیاده روی داشته باشه. به جای اینکه ظرف‌ها یا لباساتون رو با ماشین بشورید، با دست این کارو بکنید. به جای اینکه از آسانسور استفاده کنید، از پله‌ها بیشتر استفاده کنید و چیزهایی مشابه اینها که میتونید در زندگی شخصیتون وارد کنید و بدون اینکه وقت خیلی زیادی بذارید به پروسه آب کردن چربی شکمتون بسیار کمک میکنه. این دو قدمی که گفتم بسیار مهمه، اما خیلی ها با انجام این دوتا باز هم ممکنه شکست بخورن. عوامل مهم شکست رو میخوام بهتون توضیح بدم، اما قبل از اون اگه تا اینجا از ویدیو خوشتون اومده با لایک کردن از ویدیو حمایت کنید که به افراد بیشتری نشون داده بشه. مراجعه کنندگانی داشتم که با انجام درست دو قدم اول باز هم دچار شکست شدن و من در ویزیت بعدی اولین سوالی که ازشون میپرسم اینه که خوب خوابیدی؟ خوابیدن به اندازه کافی خیلی خیلی مهمه، چون کم خوابی هم باعث میشه بدن به صورت ناخودآگاه سراغ پرخوری کردن بره. بدن به جای سوزوندن چربی ها پروتئین های بدنتون و ماهیچه هاتون رو میسوزونه و چربی بیشتری رو در ناحیه شکم ذخیره میکنه. علت دقیق این اتفاقات مشخص نیست، اما آزمایشاتی که روی انسان ها انجام شده نشون داده خوابیدن در طول شب کمتر از 7 ساعت باعث میشه رسیدن به هدف مورد علاقمون که آب کردن چربی های شکممون باشه سخت و سخت‌تر و حتی غیر قابل انجام بشه. حالا شما ابزارهای کافی برای آب کردن چربی شکمتون رو در اختیار دارید، اما یک عامل خیلی مهم وجود داره که انجام ندادن این عامل مهم دلیل شکست خیلی از افراد در پروسه آب کردن چربی های شکمشونه. یک، اندازه گیری کردن. خارجی ها یک جمله معروف دارن، میگن If you want to improve something, track it. باید هر هفته خودتون رو اندازه گیری کنید. وزنتون رو، دور شکمتون رو، دور بازو، دور ران، دور باسن و برای خانم ها دور سینه. حداقل 3 تا از این آیتم هایی که گفتم رو انتخاب کنید و هفته یک بار اندازه گیری کنید و اونها رو با تاریخ توی یک دفتر یا کاغذ بنویسید یا در اپلیکیشن مانکن ثبتش کنید. این اپلیکیشن به طور زیبایی تغییرات شما رو توی یک نمودار بهتون نشون میده. مشاهده و دیدن پیشرفتتون انگیزه فوق‌العاده‌ای بهتون میده که مسیر رو با انرژی بیشتر طی بکنید. فقط زوم نشید روی سایز شکمتون. در طی این پروسه سایز شما تغییر میکنه، لباساتون بهتر روی بدنتون میشینه و به طور کلی خوش‌تیپ‌تر میشید و احساس سلامتی بیشتری هم میکنید. نکته دوم اینه که این کار رو باید به مقدار کافی انجام بدید و ادامه بدید. به قول اون ضرب المثل معروف، کار نیکو کردن از پر کردن است. چربی شکم شما یک روزه به وجود نیومده که یک شبه هم از بین بره. اگر کسی به شما این قول رو داد، مطمئن باشید که داره بهتون کلک میزنه. با صبوری و استمراره که ما به نتایج زیبا و شیرین دست پیدا میکنیم. خیلی ها دقیقاً قبل از رسیدن به یک نتیجه مطلوب متوقف میشن و ناامید میشن. به برنامه‌ای که گفتم بچسبید، با دقت و برای مدت زمان کافی حداقل 6 ماه انجامش بدید و ببینید که گذر زمان چطور بدن شما رو میتراشه و مثل یک الماس درخشانتون میکنه. فراموش نکنید که این ویدیو رو با دوستاتون به اشتراک بذارید، سابسکرایب کنید و ویدیویی که این بغل هست رو از دست ندید. خیلی مخلص، خدا نگهدار.